با سلام، خوش اومدید به کانال مستر شف تیچ. اینجا آشپزخانه بنده است و میخوایم با هم امروز یه غذای خیلی خوشمزه و در عین حال ساده رو درست کنیم، همراه با دستیار حرفه‌ای خودم آقای نیو شف. خوش اومدید. امیدوارم که همکاری خوبی داشته باشیم. خب بریم سراغ معرفی مواد اولیه. بله، سوسیس، سوسیس، تخم مرغ 4 عدد و پنیر پیتزا که گیر دادن بهش و همینطور ادویه های لازم: فلفل سیاه، نمک، فلفل قرمز، پودر سیر و آبیشم. بریم که بپزیمشون. خب در ابتدا سوسیس ها رو به قسمت های مساوی تقسیم میکنیم. بله، الان تقسیم شد، قسمت های مساوی تقسیم شد. خدایا برو بر به قسمت های مساوی تقریبا درشت تقسیم میکنیم که حالا تخم مرغ ها رو توی ظرف میریزیم و هم میزنیم. داری هم میزنی تخم مرغ ها رو توی ظرف. وای میخوای غذا هم درست کنی اینجوری ها، خدایا. و بشکن شکستن کجا یاد گرفتی؟ تخم مرغ ها رو میشکنیم یکی یکی و همشون میزنیم. لعنت بهش، چی بود این آخه؟ خدایا، اینقدر حرف زدی، اینقدر مسخره بازی میکنی، حواسمو پرت کردی کلا. خب تخم مرغ رو شکستیم. شما تا موقع هم بزن با چنگال که من بیام هم بزن. چنگال هم بعد بزنی. آره، چی کار میکنی؟ خب یکم که هم زدیم، حالا ادویه ها رو باید بهش اضافه کنیم. بله، اضافه کن، همه رو با هم بریز دیگه. چی کار؟ خدایا چی میگم؟ بس حالا خوب هم میزنیم، اینقدر هم میزنیم که با هم قاطیشن و یک دست بشن. خیلی خوب، سریع و منظم همشون رو هم میزنیم. خیلی خسته نشین، دستت اونقدر تکون میدی. خب حالا کف مایتابه اونو با کره حسابی چرب میکنیم، تمامش رو چرب میکنیم. چطوری؟ شما بلدی باز؟ واقعا تو مطمئنی تا حالا اصلا آشپزی کردی؟ کف مایتابه اون چرب شد. حالا سوسیس هامونو توی مایتابه میچینیم با نظم و ترتیب. خیلی بزرگی ها، خیلی به نظرت بزرگ نیست؟ اینا باید ریستر کنیم. نچین حالا، اینم نچین آقا. خدای چی بگم بهش؟ بچین تو قشنگ میشه. خیلی هم با ترتیب داری میچینی. دقت کردی؟ آفرین. من دارم اینا ریز میکنم زیادتر میشه. خب نچینشون اینقدر. چی بگم بهتون؟ خیلی خوب، حالا همه رو چیدیم. حالا مایه تخم مرغمون رو بهش اضافه میکنیم. تمام مایتابه رو باید در بر بگیره قشنگ. همشون رو میریزیم که اسراف نشه. چیزی شده کامل خالیش میکنیم. حالا نوبت پنیر پیتزاست. پنیر پیتزا، بله، پنیر پیتزا اونم
اطراف پنیر پیتزا همه جا میریزیم، تمام محتوا رو در بر بگیره. خیلی هم پنیر پیتزا نیاز نداریم، فقط اینکه یه چسبندگی بهش بده و یه طعم لذیذی بگیره. همش رو ریختیم. خب من از گوجه هم استفاده کردم، ولی شماها میتونین استفاده نکنین برای تزیین و زیبایی کار، و همینطور یکم نظرم خوشمزه ترش میکنه. چند تا میچینیم و میریم که بپزیمش. بله اینم نتیجه کار. خیلی چیز قشنگی شده. نوش جان. حالا یکم هم سس تزیینش میکنیم که خوشگل تر بشه. من از سس قرمز و سس هزار جزیره استفاده کردم، فقط به خاطر که دوست دارم. شما از هر سسی میتونید استفاده کنید. نوش جونتون باشه.